توی ده شلمرود حسنی تک و تنها بود. حسنی نگو بلا بگو، تنبل تنبلا بگو. موی بلند، روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. نه فلفلی، نه قلقلی، نه مرغ زرد کاکلی، هیچ کس باهاش رفیق نبود. تنها روی سپایه نشسته بود تو سایه. باباش میگفت حسنی میای بریم حموم؟ نه نمیام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ نه نمیخوام. قره الاغ کت خدا یورتمه میرفت تو کوچه ها. الاغ چرا یورتمه میری؟ دارم میرم بار بیارم، دیرم شده، عجله دارم. الاغ خوب و نازنین، سر در هوا سم بر زمین، یارت پرند و پرمو، دومت مثال جارو. یه کمی به من سواری میدی؟ نه که نمیدم. چرا نمیدی؟ واسه این که من تمیزم، پیش همه عزیزم. اما تو چی؟ موی بلند، روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. قازه پرید تو استخر. تو اردکی یا قاضی؟ من قاز خوش زبانم. میای بریم به بازی؟ نه جانم. چرا نمیای؟ واسه این که من صبح تا غروب میون آب کنار جو مشغول کار و شستشو. اما تو چی؟ موی بلند، روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. در وا شد و یه جوجه دوید و اومد تو کوچه. جیک جیک زنان، گردش کنان، اومد پیش حسنی. جوجه کوچولو میای با من بازی کنی؟ خود برو خونتون تو رو به خدا. جوجه ریزه میزه، ببین چقدر تمیزه. اما تو چی؟ موی بلند، روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی با چشم گریون پا شد و اومد تو میدون. آی فلفلی، آی قلقلی، میای با من بازی کنی؟ نه که نمیایم. چرا نمیای؟ من و داداشم و بابام و عموم هفته 2 بار میریم حموم. اما تو چی؟ موی بلند، روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی میای بریم حموم؟ میام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ میخوام. حسنی نگو یه دسته گل، تر و تمیز و تا پل ماپل. الاغ و خروس و جوجه و قاز و ببعی